شاید بشه گفت یکی از ناشناخته ترین ابزارهایی که در داخل فتوشاپ هستش ابزار پاککن پس زمینه هست. این ابزار خیلی کاربرد داره، ولی به خاطر اینکه روش‌های خیلی متنوعی برای پاک کردن پس زمینه وجود داره که خیلی از اونها رو خود ما توی کانالمون هم در موردش صحبت کردیم، این ابزار خیلی کمتر سراغش میرن. این ابزار برای کاربران تازه کار خیلی مناسبه. من توی این آموزش اصلا درباره روش‌های پیشرفته‌ای مثل ماسک کردن و کانال‌های رنگی اینها صحبت نمی‌کنم. صرفاً سراغ یک ابزاری میرم که شما خیلی راحت میتونید روی پس زمینه بزنید و پس زمینه رو پاک بکنه. من امیر یاری هستم، عکاس و مدرس نرم افزار گرافیکی و امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه. بریم ببینیم ابزار پاککن پس زمینه چجوری کار میکنه. خب در ابتدا ما میخوایم ببینیم که این ابزاری که داریم در موردش صحبت میکنیم کجا هستش. این ابزار بک‌گراند ایریزر هستش و توی منوی ایریزرها قرار داره. دقت داشته باشین که احتمالاً ابزار پاککن شما روی این حالت قرار داره و اگر روش کلیک بکنین و نگه دارین این منو باز میشه و منوی دومش میشه بک‌گراند ایریزر تول و از اینجا شما میتونید بک‌گراند ایریزر رو انتخاب بکنین و بردارین. بک‌گراند ایریزر دقیقاً مثل قلم معمولی میتونه اندازش کوچیک‌تر یا بزرگتر بشه و همچنین شما میتونین تیزی لبه اون قلم رو هم کم و زیاد بکنین. برای این کار کافی هستش که یک بار روی تصویر راست کلیک بکنین و از اینجا میتونین هم اندازه این رو بزرگ و کوچیک‌تر بکنین مثل این و هم میتونین مقدار هاردنس یا تیزی لبه رو زیاد یا کم بکنین. وقتی که هاردنس توی حالت زیاد هستش، وقتی شما جایی رو پاک میکنین میبینین که خیلی لبه های تیز داره و وقتی که هاردنس اون رو کم میکنین میبینین وقتی که اینجا کلیک میکنین لبه هاش محو میشه و به این ترتیب شما میتونین با این قلم راحت کار بکنین. اما قبل از اینکه من اینجا شروع بکنم به پاک کردن پس زمینه، اجازه بدین یک رنگی رو زیر این زمینه قرار بدم که وقتی پاک میکنم با دقت ببینم که این ابزار من با چه کنترلی داره کار میکنه. برای همین اینجا من کنترل Z میزنم، میرم در داخل پالت لایه هام، از این لایه یک لایه پشتیبان میگیرم با زدن کنترل J. دیگه حالا با این لایه پایینی کاری ندارم، حتی میتونم خاموشش هم بکنم و اینجا یک لایه دیگه هم لایه خالی درست میکنم. این لایه خالی رو با یک رنگی پر میکنم. این رنگی که من میخوام در اینجا پر بکنم بهتر هستش که رنگ متضاد این زمینه باشه. مثلا من وقتی که رنگ سفید رو دارم پاک میکنم بهتر هستش که رنگ زیرین مثلا رنگ مشکی باشه که خیلی خوب خودش رو نشون بده. همچنین برعکس وقتی شما دارین یک زمینه تیره‌ای رو پاک میکنین بهتر هستش که رنگ اون زیر یک رنگ روشن باشه که بتونین راحت ببینین دارین چه کار میکنین. مثلا من الان این لایه رو با رنگ مشکی پر میکنم. برای این کار وارد منوی ادیت میشم، روی گزینه فیل میزنم و از اینجا مثلا رنگ بلک رو انتخاب میکنم. وقتی کلیک میکنم این لایه با رنگ بلک پر میشه. حالا این لایه رو میکشم و میندازم زیر این یکی لایه. از حالا به بعد هر جایی رو که من با این ابزار پاکش بکنم میبینین که اون رنگ زیرین پیدا میشه چون رنگ مشکی زیر این هستش. خب کار کردن با این ابزار خیلی راحته. کافی است که شما اندازه قلم رو به هر اندازه که میخوام بزرگتر یا کوچیکتر بکنین، روی زمینه کلیک بکنین و همچنان بکشین. به این ترتیب میبینین که رنگ پس زمینه رو داره برای من پاک میکنه به این شکل. اما کار کردن با خود این ابزار هم یک سری قلق ها داره که اگر اونها رو ندونین این ابزار برای شما خیلی خوب کار نمیکنه. اجازه بدید من کنترل Z بزنم و برگردم عقب. برای اینکه شما بتونید این ابزار رو بر اساس نیاز خودتون تنظیم بکنید باید بتونید با این تنظیمات ابزار راحت کار بکنید. در اینجا ما چند تا گزینه داریم. این گزینه اول رو ببینید. وقتی که روش قرار میگیریم میگه که سمپلینگ روی حالت کانتینوس قرار داره. یعنی چی؟ همه چیز در داخل این ابزار به سمپلینگ ربط داره، یعنی به نمونه گیری. نمونه گیری دقیقاً اون نقطه‌ای هست که وسط این دایره قرار داره. یعنی فتوشاپ نمونه رو از روی اون نقطه وسطی دایره میگیره و هر رنگی رو که در داخل این دایره شبیه اون نمونه باشه پاک میکنه. متوجه شدین؟ خب حالا خیلی مهمه که این نمونه چجوری گرفته بشه. اگر شما روی این حالت قرار داشته باشین، یعنی روی حالت سمپلینگ وانس قرار داشته باشین، یعنی یک بار نمونه گیری میکنه، خب اتفاقی که میافته اینه که اگر شما روی زمینه مثلا سفید رنگ اگر کلیک بکنین، اگر که شما اتفاقی روی گل قرمز قرار بگیرین، این گل پاک نمیشه بلکه فقط رنگ های سفید
پاک میشن. دقت بکنین فقط رنگ‌های سفید. اگر شما بیان روی این گل بکشین یا روی این برگ‌ها بکشین، اینها دیگه پاک نمیشن. فقط رنگ‌های سفید، یعنی رنگی که برای اولین بار نمونه گیری شده. درسته؟ اما اگر شما روی این حالت قرار بگیرین چی؟ این حالت همونطور که میبینین آیکون شبیه 2 تا قطره چکون کنار هم هستش. منظور اینجا نه که 2 تا قطره چکون باشه، یعنی قطره چکون به طور پیوسته داره نمونه گیری میکنه. یعنی وقتی که انتخابش میکنین، اگر که بیان اینجا کلیک بکنین، تا مادامی که اینجا روی رنگ سفید هستین فقط رنگ سفید برای شما پاک میشه. اما اگر شما اتفاقی روی سوژه بیاین و رنگ قرمز رو انتخاب بکنین، شروع میکنه حالا رنگ قرمز رو پاک کردن. و اگر اتفاقی مثلا روی رنگ سبز بیاین، شروع میکنه رنگ سبز رو پاک کردن. خب سوالی که پیش میاد اینه که چرا باید این اتفاق بیفته؟ واضحه که رنگ زمینه ما یک رنگه. چرا ما باید مدام بخوایم که این سامپلینگ به طور پیوسته انجام بشه؟ باید پشت هم چرا باید مثلا نمونه گیری بکنه؟ واقعیت اینه که همیشه نمونه های ما به همین سادگی که در اینجا میبینین نیستن. یک وقتی مثلا شما دارین با چنین عکسی کار میکنین و در مورد مثلا فرض کنین میخواین اینجا این زمینه کوه رو از پشت این کیف پاک بکنین. خب اگر که ما روی این گزینه قرار داشته باشیم، وقتی که اینجا من کلیک میکنم رنگی سبز رو این داره پاک میکنه، ولی وقتی که من دارم جلوتر میرم طبیعتا رنگ های دیگه که مثلا شامل رنگ کرم یا مثلا رنگ تیره، حالا مثلا این تیره که اینجا هستش، خب شامل اینها نمیشه و همونطور که میبینی اینها باقی میمونن، چون اینجا ما یک طیفی از رنگ ها رو داریم، رنگ های مختلف رو داریم. بنابراین اینجا ما چیکار میکنیم؟ ما میایم ابزار پاک کن رو میذاریم روی این حالت و میگیم این نمونه اول رو بگیر، وقتی که من دارم میرم جلو بلا فاصله این رو بیار و نمونه بعدی رو بگیر و نمونه بعدی رو بگیر و همینطور نمونه بعدی. یعنی کاری که من دارم انجام میدم اینه که همینطور روی بک‌گراند این دارم این رو حرکت میدم و این مدام داره نمونه های جدیدی رو میگیره. البته اینجا باید خیلی حواسم باشه که اتفاقی روی سوژه نرم، چون اگر مثلا اتفاقی روی این سوژه قرمز، یعنی مثلا روی این زیرانداز قرمز بیام، بلا فاصله شروع میکنه اون رو هم پاک کردن. بنابراین کار کردن با این گزینه اول برای زمانی هستش که ما طیفی از رنگ‌های مختلف رو در داخل بک‌گراندمون داریم و می‌خوایم اونها رو حذف بکنیم. خب من کنترل زد رو میزنم برمیگردم. در اینجا گزینه دیگری داریم به نام کانتیگوس و دیسکانتیگوس. این چیکار میکنه؟ در واقع اینجا ما داریم درباره رنگ‌های پیوسته و رنگ‌های ناپیوسته داریم صحبت میکنیم. بذاریم برگردیم روی همین نمونه قبلی. مثلا من این رو میارمش جلوتر، اندازه قلمم رو یه خورده بزرگتر میکنم و الان من میخوام که با این حالتی که روی حالت تک رنگ هستش، من میخوام که اینجا روی این بک‌گراند کلیک بکنم. وقتی که من روی این بک‌گراند کلیک میکنم طبیعتا در داخل این دایره این رنگ های اینجا هم وجود داره، یعنی من اینجا رو دارم کلیک میکنم ولی این رنگ ها هم در داخل دایره من هست و احتمالا قلم من باید اون رو پاک بکنه. اما وقتی که من اینجا کلیک میکنم دقت بکنین فقط داره این زمینه رو پاک میکنه و در داخل دایره رنگی رو که نزدیک بهش هستش و این سمت راست بین این برگ ها محصور شده اون قسمت رو پاک نمیکنه. اما کنترل زد من میزنم و این حالت دیسکانتیگوس رو برمیدارم. ببینید وقتی من الان اینجا کلیک میکنم بلا فاصله رنگ هایی رو که نزدیک به این هست و دور از این رنگ قرار داره در داخل یک محدود رنگ دیگه قرار داره اینها رو هم پاک میکنه. اینجا در واقع ما میگیم داره رنگ های ناپیوسته رو هم پاک میکنه. حالت قبلی حالت پیوسته بود و این یکی حالت ناپیوسته است. من معمولا خودم روی حالت پیوسته کار میکنم به این علت که وقتی که دارم روی یک زمینه کار میکنم نمیخوام که این بره و جاهای دیگر رو پاک بکنه و بعد اینطوری اینها رو که محدوده کوچیک هستش رو اینطوری دستی پاک میکنم. بستگی داره به اینکه سوژه شما چی باشه. شما میتونید بر اساس سوژهتون خودتون از حالتهای مختلف این استفاده بکنید. اما مهمترین گزینه‌ای که ما در اینجا داریم، بذارید من کنترل زد بزنم برگردم، مهمترین گزینه تولرانس هستش. برای اینکه ببینید تولرانس چجوری داره کار میکنه بذارید از یک ابزار دیگه‌ای به عنوان نمونه کمکی استفاده بکنیم. من میرم روی این عکس و ابزار این عصای جادویی رو برمی‌دارم. ببینید عصای جادویی ماجیک وند تول. وقتی که من تولرانس رو میذارم روی حالت 20 و میام اینجا کلیک میکنم ببینیم چه اتفاقی میفته. محدوده رنگی که برای من داره انتخاب میکنه این محدوده هست. چرا؟ چون فقط این محدوده هستش که رنگی نزدیک به این رنگی که من کلیک کردم داره.
حالا اگر من تولرانس رو بذارمش روی 50 و دوباره همینجا کلیک بکنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید محدوده های رنگی بیشتری رو داره انتخاب میکنه و همچنین شبیه این رنگ رو در اینجا روی این ساکه هم بود و این رو هم انتخاب کرد. حالا اگر من این تولرانس رو بذارم روی 80 و اینجا کلیک بکنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید محدوده ها داره مدام بزرگتر و بزرگتر میشه. بنابراین ما یک چیزی رو متوجه میشیم، هر چقدر که مقدار تولرانس ما کمتر باشه، رنگ هایی که انتخاب میشه برای حذف شدن دقیق تر هست و هر چقدر تولرانس رو بالاتر میبریم رنگ ها دورتر میشن از سمپل ما. خب اگر رنگ ها دور بشه خوبه یا نزدیک باشه؟ مهم اینه که کجا داریم کار میکنیم. مثلا فرض کنیم در مورد این گلبرگ هایی که ما در اینجا داریم، اگر من بیام و پاک کن رو بردارم و مثلا با تولرانس 20 کار بکنم و اینجا کلیک بکنم، ببین چه اتفاقی میفته. خیلی از لبه ها باقی میمونن. دقت بکنی این لبه هایی که باقی موندن. حالا اگر من این رو با تولرانس مثلا 50 کار بکنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید لبه هایی که باقی میمونن خیلی کمتر میشن و خب میبینید که دقت پاک کردن هم بالاتر میره. حالا در مورد این زمینه اگر مثلا با تولرانس 80 کار بکنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید چقدر بهتر پاک کردش. میبینید الان این پاک کن خیلی خیلی داره دقیق تر کار میکنه. خب پس ما متوجه میشیم که برای این گلبرگ هایی که ما در اینجا داشتیم پاک میکردیم تولرانس 80 مناسب تره. اینکه چه تولرانسی رو ما انتخاب بکنیم کاملا بسته به سوژه داره، ولی یادتون باشه وقتی که تولرانس رو میخواین اضافه بکنین از مقادیر کم آروم آروم شروع بکنین، هی تست بکنین ببینین با چی بهترین حالت هستش. اگر که رسیدین مثلا الان به تولرانس 80، حالا میتونین اندازه قلم رو بزرگتر بکنین و به راحتی اینجا بکشین و اینها رو پاک بکنین. میتونید از این سمپلینگ مداوم هم استفاده بکنین و اینطوری روی زمینه بکشین و به همین سرعتی که دارین میبینین، ببینین به چه سرعتی تمام این پس زمینه رو داره واسه من پاک میکنه. به این شکل همین پس زمینه رو داره پاک میکنه و من حالا مثلا میتونم هر چیزی رو پشت این گل قرار بدم. اینجا هم که خب دیگه پاک کن عادی هم میتونه پاکش بکنه به این شکل. و اگر که الان من این رو بردارم میبینین که این گل کاملا از زمینش جدا شده و الان من هر چیزی رو میتونم پشتمون قرار بدم. خب امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. یادتون باشه که ما آموزش‌های خیلی پیشرفته تری رو هم برای پاک کردن پس زمینه توی کانالمون گذاشتیم که میتونین اونها رو از کانال دیج ایمیج نگاه بکنین. اگر که میخواین آموزش‌ها رو از دست ندین حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنین، به این خاطر که هر آموزش جدیدی که میادش میتونه براتون یک اعلان بفرسته و بهتون یادآوری کنه که آموزش‌های جدید رو هم شما نگاه بکنین. اگر میخواین اعلانا رو دریافت بکنین حتما این زنگوله کوچیکی هم که این پایین هستش بزنید و اگر دوست داشتین ما رو لایک هم بکنین و به دوستاتون هم معرفی بکنین. امیدوارم آموزش براتون مفید باشه. عکس بخیر.